روایات گاهی اون قیدی که درش هست که در این روایت زیارت امام حسین علیه السلام، گاهی این قید مورد، گاهی موضوع، از مختلف قرائن استفاده میشه که این مورد نه موضوع. یعنی مثل زیارت امام حسین علیه السلام در این جهت تمام شعائر مقدسه امام حسین علیه السلام، چه اون شعائری که زمان ائمه علیهم السلام بوده که اقامه عزا، اقامه روزه باشه، چه اون شعائری که زمان ائمه علیهم السلام نبوده که مکرر من عرض کردم